حالتون چطوره؟ از صبح یه روز تعطیل به شمایی که قطعا الان خونه اید، برای ما امروز تعیین کردن که بریم سر کار. حالا انشاءالله که امروز بخیر بگذره. نمیدونم واقعا کی روز تعطیله. جمعه هم آخه نیست، روز تعطیل رسمیه، یعنی دولت تعطیل کرده امروزا. چرا ما باید بلند شه بریم؟ کی میره سر کار آخه؟ اصلا کی مثلا با قسمت ما اینقدر کار داره که بخواد چنین روزی بلند شه بیاد؟ چقدر هم هوا گرمه. واو، دیشب بارون خیلی قشنگی بارید. من گفتم حتما امروز هوا خیلی خنک و مطبوع و بهاری و تو حیاتمون اینطوری بود. نمیدونم چرا بیرون اینطوری نیست. واقعا خوب نیستش که اینجا اینطوریه. خب عزیزای دل، یه چیزی که دارم تعریف کنم و اون از اتفاق 2 روز پیشم. حالا این شیشه رو میدم بالا، گرمان تحمل میکنم به خاطر که صدام خیلی چیز نشه، بد نشه. 2 روز قبل یه اتفاقی افتاد که از شدت عصبانیت اصلا نمیتونستم تعریف کنم براتون. حالا اونم اینقدر تعطیل دوست دارم باشه که این وسط تعریف تعطیل میکنم. و حالا اونم که میگم از شدت عصبانیت، نه فقط عصبانیت، ناراحتی، غم، عصبانیت. فرض کنید یه جایی رو به شما ظلم میکنن و انقدر این ظلم تابلوه و انقدر شما اونجا ناتوان هستید در برابر این پاسخ به این ظلم که اصلا از درون به هم میزد. اصلا میگید من به کی الان پناه ببرم؟ البته که تنها کسی که آدم میتونه در تمام موارد بهش پناه ببره خداست. اما من لااقل اینطور آدم میم. اون لحظه شاید کمتر یاد خدا بیفتم، حتی دلم هم بشکنه ها، و میدونم فقط مواقع آدم دلش میشکنه خدا خیلی بهش توجه ویژه‌ای داره، اما بازم من یاد خدا نمیافتم اون لحظه. شاید حتی بگم خدایا از زمین برش دار مثلا دیگه، نهایت دعایی که بخوام بکنم، یا خدایا این چه کاری بودیم با من کرد. اما بازم به این فکر نمی کنم که خب الان باید برم سمت خدا، باید راز و نیاز کنم باهاش، باید درد دلم به اون بگم. اصلا اتفاق نمیفته. حالا بعد با چنان سرعتی داشتم میرفتم، مثلا داشت یادم میرفتش که من اینجا میخوام بپیچم. جونم براتون بگه این اتفاقی که 2 روز پیش افتاد اینطوری بودش که اون یه همکارم داخلیمو گرفت، همکار بالادستیمه، و من داشتم با یکی صحبت میکردم درباره مسئله مهمی هم بود. پاسخگو نبودم داخلیمو. بعد دوباره زنگ زد به بغل دستیم، گفت گوشیو بده بهش. گفتم که از اونجاییم که میدونم این آدم حرف مهمی نداره، یعنی اینو 100 میدونم همیشه. بعد من خودم گفت گوشیو بگیر، آقای فلانی کارت داره. گفتم که باشه، بهش بگو زنگ میزنم، دارم با یکی صحبت میکنم. بهش گفت این کارون هم یه حرفی زده بوده به این همکارم در مورد من، اما خب به من نرسون. زیاد آدم حرف ببر بیاری نیست. بعد گذشت و حرف من تمام شد با این بنده خدا. خیلی هم طول نکشید، بگم در حد 3 دقیقه داخلیون همکارم رو گرفتم. گفتم که بله چه کار داشتید؟ گفتش که همونطور که یعنی حدس میزدم، اصلا کار مهمی نداشت. یعنی کاری بود که اگر سال دیگه هم به هم میگفت شاید اتفاق خاصی نمیافتاد، چه برسه به اینکه اون لحظه مجبور باشه و باید به هم بگه. بعد هیچی گذشت و
دوباره که رفتم اونور سمت اونا، تو ما 2 تا قسمت جداگانه، نمیدونم چرا یک دفعه چی شد، به خودم گفتم برو براش یه توضیح هم بده. رفتم پیشش گفتم ببین من یه مشکلی روی سندم دارم، سند خونم، و این مشکل رو داشتم بهش میگفتم. گفت باش، یعنی سرش رو تکون داد، حتی باشم نگفت. چند دقیقه بعدش رفتم پیش مدیرم، بعد گفتم که فلان موضوع اتفاق افتاده، شما نظرتون چیه در مورد؟ یه خنده ای کرد، چون من چند سال این آدم رو میشناسم، مبنی بر این که اصلا این حرفتو نشنیدم و یه حرف مهمتری هست که میخوام بهت بگم. گفت چرا این کارا رو میکنی؟ گفتم چه کاری؟ حالا منم هاج و واج اصلا نمیدونم از کجا دارم میخورم. گفت چرا به حرفاش توجه نمی کنی؟ چرا بهش اهمیت نمیدی؟ گفتم به کی؟ بعد متوجه شدم آقا فقط به خاطر اینکه 3 دقیقه گوشیشو با تأخیر جواب دادم، رفته پیش مدیرم و زیرابه منو زده و گفته این به حرفام توجه نمیکنه، من زنگ میزنم بهش بر نمیداره. من تنها چیزی که به رئیسم گفتم ببینید من تمام زنگ های ایشون رو تا الان پاسخ دادم، یک دونه هم جا ننداختم، حتی یک دونه. ولی امروز فقط برای 3 دقیقه تأخیر که من باشون صحبت کنم این برنامه رو پیاده کردن. آیا شما فکر نمی کنید من هم به عنوان یک انسان ممکنه کاری داشته باشم و نتونم اون لحظه پاسخگوی تلفن ایشون باشم؟ دیگه سرتون رو در نیارم بچه ها. نزدیک به نیم ساعت با من صحبت کرد و مثل دفعه قبلی که یادتون باشه بهتون گفتم رفتم باهاش بحث کردم در مورد یه موضوعی، اما آخرم اون آدم بده من بودم. یعنی هرچی برای یه بنده خدا توضیح بدی، آدمی باشه که تنها فکری که میکنه همون فکر اول خودش باشه، انگار روی یخ چیزی نداشتی، هیچ فرقی نمیکنه. بنابراین اینجا هم محکوم شدم، اینجا هم دوباره آدم بد من شدم و البته مثل دفعه پیشم خیلی جنجال و اینا نداشتم. یعنی گفتم خب ته ذهنم این بودش که نهایت که تو باید به این چشم بگی، همین اول چشم رو بگی، نذار بیشتر از این خار و خفیف بشی. منم گفتم چشم، اگر شما فکر میکنید از من اشتباهی سر زده من قبول میکنم، عذرخواهی میکنم. البته که رفتم پیش خودشون براشون توضیح هم دادم، اما ایشون زود قضاوت کردن قبل از اینکه من براشون توضیح بدم به شما اینو گزارش دادم. حالا امیدوارم که لااقل دفعه‌های بعد اینطور تصور منفی از من نداشته باشه. بعد این اتفاق مال پیروز بود، یعنی 2 روز پیش. دیروز بعد یه چیزی هم اتفاق افتاد البته آخرش. اون 2 روز پیش این اتفاق افتاد، آخر روز من دیدم دوباره مدیرم با این آقا داره صحبت میکنه و از اونجایی که میگم چند سال مدیرم رو میشناسم، میدونم که داشت یه حالتی بهش میگفتش. این مؤاخذه نمیتونم بگم چون جرأت مؤاخذه این آدم رو نداره، از اونجایی که این آدم خیلی وحشیه جرأت مؤاخذه‌اش رو نداره. فقط مثلا در حدی بودش که میدونستم داره بهش میگه مثلا این رفتاراشو ترک کنه. دیروز که مثلا این آقا روز قبلش مؤاخذه شد، منم مؤاخذه شدم، این آدمم مؤاخذه شد. دیروز من تمام زنگایشون رو دوباره جواب دادم بر اساس حرفی که بهم گفته شد و ایشون با وجود اینکه بهشون گفته شده بود که کمتر تو کار من دخالت کنن، کمتر با من تماس بگیرن، کمتر به خودشون اجازه بدن که سرشون تو کار من باشه،
اما بازم تمام لحظاتی که هر حرف مفتی به ذهنش میرسید زنگ میزد. یعنی من فکر کنم از ایشون 10 تا یا بیشتر تماس داشتم که انقدر بچه ها حرفای علکی میزنه که اصلا من موندم چرا اصلا من اصلا خودم اینطور حرفی به ذهنم برسه شاید از هر 5 تا یکیشو زنگ بزنم. تازه اون یکیش هم فقط به خاطر اینکه حال اون طرف رو بپرسم، یعنی طرف دوستم باشه، هیچ مشکلی با هم نداشته باشه و بخوام حالش رو بپرسم. در غیر این صورت اصلا به خودم اجازه نمیدم زنگ بزنم که مثلا بگم که فلان کارو کردی. میگم واقعا بدون اغراق دارم میگم، اون کاری که این بنده خدا داره میگه اگر سال دیگه هم بهم بگه هیچ فرقی نمیکنه، 10 ماه دیگه هم بهم بگه هیچ فرقی نمیکنه. اون اتفاق انجام یا نمیشه یا انجام شده. چی بگم دیگه؟ تنها چیزی که میتونم بگم اینه که امیدوارم خدا به راه راست هدایتش کنه. امیدوارم آدمای ترسو و بزدلم مدیر نشه. اینم یه دعای خوبه که آدم میتونه بگه، چون من خیلی موارد دارم ضربم و از این میخورم که مدیر بالا دستیم جرأت بیان یه سری حرفا رو به اون بنده خدا نداره یا به هر کسی دیگه، و یا آدم خیلی مهربونیه، بیش از حد انعطاف پذیر و مهربون باشیم برای همه آدما مشکل ساز میشی. یعنی مثلا میگم الان این بنده خدا نمیتونه جلوی این آدم واسطه جلوی فضولیاشو بگیره، خب داره به همه ضربه میزنه این فضولیاش و همه رو داره اذیت میکنه، نه فقط منو، همه بچه هامونو داره اذیت میکنه. اما خب هر کی از تریبون خودش میگه دیگه. اما مدیر من فقط به خاطر اینکه مثلا آدم مهربونیه یا مثلا آدمیه که نمیتونه جلوی این طرف واسطه، داره یه جورایی با کوتاه آمدناش ضربه به ما میزنه، کار ما مختل میشه. امیدوارم که اینطور مدیرام نسلشون تموم بشه، مدیرای با جذبه و اباحت بیان سر کار که بتونن اون قسمت خودشون و بخش خودشون رو دست بگیرن، نه اینکه واگذارش کنن به یه آدمی که حالا خیلی هم از لحاظ روحی حال خوبی نداره. خدا هم یه صبری هم به من بده. تا یه سفر دیگه، خدافظ.